شما جسد رو شناسایی کنید و اینجا رو امضا بزنید. این که تارای ما نیست. چی شده؟ حالت خوبه؟ نکنه خواب بدی دیدی؟ آره، شاید خواب دیدم. شما که از بیمارستان برگشتین؟ چند دقیقه پیش اومدم. حال تارا خانم چطور بود؟ از قبل بهتر بود. خون زیادی از دست داده، به خاطر استرس بیهوش شده. دکترها مراقبش هستن. شما هم خیلی خسته شدین. هیچکی شما رو درک نمی‌کنه. کی منو درک نمی‌کنه؟ ما از من ناراحت نشین، اما از وقتی آرمان فوت کرده شما درگیر این مشکلات شدین و فراموش کردین که جملتو کامل کن. ما اصلا زندگی خصوصی نداریم.